ماشین اینجا کجا می‌خواد بریم؟ آقا این صاحب رفتیم سر خونه زندگیمون دیگه. بانجله میخوره واقعا جمع کردیم اونا رو
حالا میرم کافه ببین دوستتو در اونجایی که من دیگه دستم این 29 سی اینو ببر با باشه تا خوبی ne saçmalıyor bu bar? خدا بیسکیت داری عزیزم الان عکس میگیرم برات نه این نیست این اتفاق حرفی ها چی شد؟ درست بشه برو اون یکی بده برد
Thank